بهترین زمان برای نزدیک شدن به خدا و حاجت روایی، کافیه از ته دل و با خلوص نیت این چله رو شروع کنی. این چله با چله های دیگه فرق داره. این چله بهار تمام چله هاست. از روز اول ماه ذی‌قعده یعنی فردا شروع میشه تا عید قربان که 10 ذی‌حجه تموم میشه. با هم دست جمعی، گروهی، میلیونی این چله رو شروع میکنیم. چله کلیمیه. برای برداشتن چله ذی‌قعده زیر این پست نوشتم هر کدوم میخوای 40 روز همونو تکرار کن، انشاءالله که حاجت روا میشی. این چله خداییه و ما با خدا طرفیم. انشاءالله خدا حاجت دل ما رو بده. اگر با من همراهی کافیه زیر این پست بنویسی چله. یا شکرت که این چله فرا رسیده. معلومه چله‌ای که خدا ازش خبر بده خیلی تاثیر داره. این چله تو قرآنم توصیه شده. اگر میخوای به حاجتت برسی از فردا تا 40 روز انجام بده. خصوص خانم ها و آقایونی که میخوان ازدواج کنن و ازدواجشون جور نمیشه. مخصوص کسایی که بچه دار نمیشن، اونایی که خونه ندارن، بیکارن، مریض دارن. کلن این چله قرآنیه و خدا طرف حسابمونه. چند تا چله هم میشه با هم گرفت.